بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. برای تمام خواهرای ما و اونا که این ویدیو را در اتاق منن تمام شما را خوش آمدید میگم. همونطور که از تایتل دیدین که این ویدیو امروز نیزمو برای شرمایه کدویا ماس جرمنی ایرا ما در نظر ما سیار گینه بود بله تیوی دیده بودم گو شیر کده بود که اینی رقم کنین ماس خوب جمع شد معمول چای کدم بیخ کی زیاد آسانه دیگه امزو گفتم بیل پیش کده شما شیر کنم امید منم خوش شما بایا اینالی ما کده شما بگم که ما اینجی 4 لیتر شیر گرفتم دبی والا لونگ لایف امی میتری شرمایه کدور که ما امروز کده شما درو شیر منم ای فقط کدی شیر دبی والا موشه اگر شما شیر تازه مگین ما استفاده کنین در دو صورت باید شما شیر پورا جوش بدین بیلین که تمپریچرش برابر شنه بازار مایه کنین او بالکل مختلف طریقه مشنا. خب الما اینجی بگم کده شما که ما اینجی اول 2 لیتر منی دیگ انداز منم تا که جوش باید ارغب که جوش آمد از بعد ما بگم که 2 لیتر دیگه چی وقت اضافه کنیم منی دیگ تای چلیخ کلو تیز نیلی نزدیک در مخرا مام تو درمیانه میلم تای شیر بزمورم طرف دیگه کاریخ که آهسته آهسته خودش جوش میاد اینا لینج میگن که شیر جوش آمده ما تایش گل کدوم و امو تایم که تایش گل منم باقی 2 لیتر دیگرم بلیش اضافه منم باقی من شیر رنج که ما اضافه کردی اینال شیر تمپریچر شی برابر مشنا یخنا مشنا برابر مشنا یعنی ای تایم شما کدیم زی ناخون رزه خو میتونین شیره چک کنین هیت شیره ام ناخون شما را هیت باشه سرخ باشه یعنی در نده دستای شما را هوب مفلی که شما را سمجاو تنستم صحیح طریقه خب اینالی امی تایم موری طرفی مایا رندز منی 3 قاشق برای 4 لیتر 3 قاشق چاول خوری یا تیبل سپون بلیشی انداز منی مایه را که انداختین از بعد شیر و مایه را خوب میکس کنین تاکه امو ماس در یک جای نمونه خوب میکس شونه منی پوری شیر خوب روز مایه شونه شیر که خوب میکس شده که اینال ما او را میلم دیگه شور نمیدم از جایشی سرش بند منم اما تا که میگنین اینجی ما در سرش جالی اشتم سرپوش ازی خاطرم نیشتم چرا شیر گرم هسته سرپوش اشتی بلیشی او تفت منه آوازو تمام منی خود شیر مورا از وجه ما میشه جالی میلم بلی سرشی اینال این شد کار ختم مویر منچ میلی تاسو بارا اینجاز مو 9:30 بجه شاوسته ای تاسو برا اینجا ممنما صبح بال کده درون فریج میلم از مو اینجا موسم خوب استه یخ نیه کلو امنا که جای یخ استه میتونند که ما یک دو بعد در گرد زی گوتوا لگو چیز لپیٹ کنه که ای گرم بمنه زود یخ نشنه تا که خوب روست مایه شده مو ایره صبح چک منه اینالی اینال از مو اینجا صبح شده تایم تقریبا 8 بجه صبح استه بالما شما نشان بدم میگنین که ماس خوب گرفته خود خو اینالی ما مبرو میر منی فریج میلم تا که یخ بمنه یخ شونه اینالی اینجا میگنین که ما ماس را منی فریج اشتم بازم جالی را واپس اشتم بلی سرشی تا مو وقت را که خوب ماس یخ موشه ما جالی رهی میلم بلی سرشی اینالی ای است دیگر روش یک روز بعد که ما منی فریج اشتم یک روز بعد از یا شما نشان بدم ماس چطور مایه شده نالی بیل برای شما بگرم شما بگنین که چطور مایه شده
از تیستش اگر بگم تیستش خوب آماده برابر است، نه زیاد ترش نه زیاد شیرین است. اگر گو خوش داره که ماش ترش مایا شنا ترش بایا و نمیتونه که می دبرو دیر بیله زود ما بین فریش نیله او رقم باز ماسس نه ترش میشه. امینج ویدیوی خور ختم منم. امید منم که ویدیو خوش آمده باشه. ضرور ترای کنین. در کامنت بگین ماس شما چطور آمده. دعاگوی شما هستم. مورم همیشه دعاهای خیاط بیلین. هر جای هستین خوش باشین، سلامت باشین. خدا حافظ.